تقسیم بندی بافت برزیلی مکزیکی یکی از پرچالش ترین خدمات برای بافتکارها. قراره توی این ویدیو این تقسیم بندی رو به طور کامل و 0 تا 100 آموزش ببینی. البته این روشی که میخوام بهت آموزش بدم 2 تا مزیت خیلی بزرگ داره که قراره راجع به این 2 تا مزیت هم بهت توضیح بدم. پس اگر دوست داری این روش تقسیم بندی رو با مزیت‌هاش یاد بگیری، در ادامه ویدیو همراه من باش. خب بهتون گفتم قرار تقسیم بندی بافت مکزیکی، برزیلی یا جامبو رو آموزش بدم. اما گفتم این تقسیم بندی 2 تا مزیت داره که قبل از این که بخوام آموزش رو شروع کنم بذارید این 2 تا مزیت رو بهتون بگم که با خیال راحت این ویدیو رو ببینید. تقسیم بندی معمولاً زمان خیلی زیادی رو از بافتکار میگیره چون دوست داره که این کار رو تمیز و مرتب انجام بده. اما خب معیار مشخصی نداره. نمیدونه تقسیم بندی رو از کجا شروع کنه یا با کدوم خطوط این تقسیم بندی رو انجام بده که کارش کاملا هم اندازه بشه و هی مجبور نشه این تقسیم بندی ها رو کم و زیاد کنه. همین کم و زیاد کردن ها زمانش رو میگیره و صاف در آوردن این خطوط اذیتش میکنه. خب توی این روشی که من بهت آموزش میدم تو پرسرعت در این روش تقسیم بندی رو یاد میگیری. چرا؟ چون معیار در اختیارت قرار میدم. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه جوری بهت این تقسیم بندی رو آموزش میدم که بتونی کل موهای سر رو به دسته‌های کوچیک‌تر تقسیم بندی کنی و حالا هر کدوم از این تقسیمات رو طبق معیاری که بهت میدم به سایز باکس برید مورد نظرت تقسیم بندی ریزتر بکنی. یعنی اگر بافتت مکزیکیه، برزیلیه یا جامبوه به هر کدوم از این دسته‌ها برسونی تقسیمات رو. اما ممکنه یه سوال ذهنتون رو درگیر بکنه، اینکه آیا به موها موقع تقسیم بندی مجازید مواد بزنید یا فقط باید با آب کارتون رو انجام بدید؟ خب راجع به این مبحث من انتهای ویدیو توضیح دادم. چرا؟ چون توی یک قسمت خاصی از این تقسیم بندی شما فقط مجاز به استفاده از مواد هستید و تقریباً 90% تقسیم بندی رو بهتره که با آب انجام بدید و اون قسمتی که مجازید از مواد استفاده کنید رو انتهای ویدیو بهتون توضیح دادم. پس در ادامه آموزش همراه هم باش تا کامل این تقسیم بندی رو یاد بگیرید. خب میریم برای تقسیم بندی باکس برید. فقط قبلش من یه توضیحی بهتون بدم. تقسیم بندی که من دارم انجام میدم سایز مدیوم هستش. یعنی چی؟ یعنی من دارم تقریباً بافت مکزیکی رو تقسیم بندی میکنم. حالا اگر شما میخواید جامبو در بیارید باید این تقسیماتتون رو بزرگتر بگیرید و اگر میخواید برزیلی در بیارید تقسیمات رو کوچیک‌تر بگیرید. که حالا من حین توضیحات هم هر جا لازم باشه و هر جا تفاوتی باشه توی تقسیم بندی ها کامل بهتون توضیح میدم. خب توی اولین مرحله از تقسیم بندی شاید سوالتون این باشه که آیا این مو احتیاج رو به براشینگ داره یا نه؟ ببینید دخترها، اگر موهای مشتری شما لخته یا مجعده اصلا به هیچ وجه احتیاج به براشینگ نداره. حتی من میگم اگر توی موهای فر کنترل میتونید بکنید تقسیم بندی کنید باز هم احتیاجی به براشینگ ندارید. اما اگر نمیتونید کنترل بکنید و موهای فر هی از دستتون در میاد و نمیتونید خوب خط تقسیم رو ببینید میتونید موهای فر و حالا موهای فرووز رو یک مقدار براشینگ بکنید در حدی که یک مقدار اون پف مو گرفته بشه و تقسیم بندیتون رو انجام بدید. چون کامل توی این بافت خصوصا اگر هیدن زده بشه ما اصلا موهای مشتری رو نداریم. موهای مشتری داخل موهای الیاف میره، پس احتیاج به براشینگ خیلی سنگینی نداره. اگر هم میگم که براشینگ بکنید موهای فر رو صرفا جهت اینکه خودتون راحت‌تر بتونید تقسیم بندی بکنید. اما میریم برای تقسیم بندی. توی این تقسیم بندی چون کار ما سرعتیه پس من نکاتی که میگم رو با دقت انجام بدید که سرعت کارتون بالا بره. اولین کاری که میکنید اینه که فرق وسط مشتریتون رو باز میکنید. حالا این فرق وسط تا کجا امتداد داره؟ تا برجسته ترین قسمت سر، یعنی جایی که دیگه ما شیب به سمت پایین نداریم اونجا میشه برجسته ترین قسمت سر. اما میریم برای خطوط کناری. برای تقسیم بندی خطوط کناری شما از همون قسمت برجسته سر تا گوش باید یک خط جدا کنید. این خط بهتره که تا پشت گوش ادامه داشته باشه و یک خط کاملا صاف باشه. ببینید به این شکل. حالا من میتونم بعداً مرتبش هم بکنم و تمیز این خط رو جدا کنم. نگاه کنید. این میشه خط تقسیمم که حالا من مرتبش میکنم. اجازه نمیدم به این شکل بمونه.
ببینید. حالا دختر من تا دارم این تقسیم بندی رو انجام میدم یه نکته بهتون بگم. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که اینجا من از چه موادی استفاده کنم. ببینید الان توی این مرحله من کامل از اسپری آب استفاده میکنم. پیشنهادم این هستش که شما هم از اسپری آب استفاده کنید. اما توی مراحل بعدی کامل بهتون توضیح میدم که کجا شما میتونید و مجازید که توی این تقسیم بندی از مواد هم استفاده کنید. پس حتما تا انتهای ویدیو رو ببینید، چون در انتهای ویدیو و به اون مرحله که برسیم من کامل بهتون توضیح میدم. مثلا میگم اینجا میتونید از مواد استفاده کنید. حالا من این خط رو ببینید دخترها کامل و با حوصله صاف میکنم و شما هم باید همینقدر تمیز این کار رو انجام بدید. حالا با توجه به اینکه بالا من سرمان کنه، اما شما روی سر طبیعی کامل و با حوصله این خط رو صاف میکنید و جدا میکنید. خب من قسمت جلوی سر رو گیره میزنم. طرف مقابل رو هم باید به همین شکل دقیقاً تا همین جایی که این تقسیم اومده. ببینید اگر من الان میام مثلا یه کوچولو پشت گوش، حتی چسبیده به گوش نیستم، یکم فاصله دارم، خطم فاصله داره، اون سمتم باید دقیقاً به همین شکل جدا کنم و تقسیم بندیش رو انجام بدم و این خیلی مهمه. توی تقسیم بندی ها اهمیت خیلی خیلی بالایی داره. دقیقاً از همون جایی که ببینید طرف قبل من تقسیمم رو جدا کردم، امتداد همون خط رو میام. یعنی خطم نباید شکستگی داشته باشه یا اینجا فاصله ای داشته باشه بین دوتا خطم. کاملا از ادامه همون خط کارمو صاف میکنم. نگاه کنید. حالا باید به همون تمیزی تقسیم بندی این سمت رو هم مرتب کنم و صاف کنم. ببینید دخترها، بعد از این که من هر دو طرف رو کامل مرتب کردم و تقسیمش رو انجام دادم، پشت سر رو میام با کش میبندم و فعلا به موهای پشت سر کاری ندارم. حالا نوبت اون رسیده که موهای کنار گوش رو به اندازه دلخواهم تقسیم بندی بکنم. پس الان سر من 3 قسمت شده. حالا ببینید اینجا یه تفاوتی داره بین بافت‌های برزیلی، مکزیکی و جامبو. شما قراره الان لاینی تقسیم بندی کنید، نه باکس برید و مربع. پس ما میخوایم لاین تقسیم بندی بزنیم. حالا اگر اینجا بافت شما جامبوه، خب یعنی تقسیم بندی های خیلی بزرگ داره، کافیه که همین موهاتون رو اصلا 2 قسمت بکنید. 2 قسمت هم بکنید، یه جامبو سایز بزرگ دارید. خب اوکی. اگر که نه میخوایم یه مقدار ریزتر باشه، اینجا 2 قسمت میکنید. هر کدوم از این 2 قسمت رو بعداً میتونید دوباره 2 قسمت کنید. یعنی هر طرف سر 4 قسمت، 2 تا جلوها 8 قسمت. خب اگر که حالا برزیلی از این چیزی که الان بهتون آموزش میدم و ریزترش میکنید و این دیگه دست خودتونه. من چون میخوام یه سایز مدیوم و متوسط رو بهتون آموزش بدم، میام اینجا جلوی سر رو 4 قسمتش میکنم که نه خیلی ریز بشه و نه خیلی درشت. 4 قسمت رو چجوری انجام میدم؟ آیا میام از پایین همینجوری تقسیم بندی میکنم، 3 تا خط جدا میکنم؟ نه. چه اتفاقی میفته؟ این ممکنه بزرگ بشه، اینجا ممکنه کوچیک بشه و یک اندازه در نیاد. پس من میام چی کار میکنم؟ اول قسمت جلوی سر رو میام 2 قسمت میکنم. چجوری؟ شونمو میذارم این آخر و یک خط صاف جدا میکنم. حالا من از این سمت جدا میکنم که توی دوربین بهتر مشخص باشه. ببینید کل موهای جلوی سر رو اول 2 قسمتش میکنم. یکی میفته پایین، یکی بالا. حالا من کامل تقسیم بندیم رو چک میکنم که 2 قسمتم با هم تقریباً برابر باشه. بعد از اینکه این تقسیم بندی رو انجام دادم، فعلا با 2 دسته بالا کاری ندارم. دقیقاً چیزی که توی بافت اتوبانی بهتون توضیح دادم. میام 2 دسته پایین رو دوباره به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنم. اگر با این تکنیک پیش برید، خیلی راحت شما میتونید تمام تقسیماتتون رو انجام بدید. حالا ممکنه شما بگین من تقسیم بندیم برزیلیه، میخوام ریزترش کنم. خب خیلی راحته. شما میتونید 5 قسمتش بکنید. اینجا بیای 2 تا جدا کنی و یه کوچولو به اندازه نصف دسته اینجا بذاری بمونه. دوباره تقسیم بندی بعدی رو از سمت فرق سر 2 تا جدا کنی، یه کوچولو بذاری بمونه که این 2 تا با هم یه دسته رو تشکیل بده. پس به همین راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. هیچ استرس و نگرانی هم نخواهید داشت که از اینکه تقسیماتتون
یک اندازه و یک دست نشه. دوباره برای طرف بعد ببینید شونمو میذارم وسط 2 تا تقسیم بندی و این خط رو من جدا میکنم. ببینید کاملا تمیز جدا میکنم و بعد شروع کنم به مرتب کردنش. حالا اینجا میتونید اسپری آب رو بزنید که کامل موها پفش بخوابه و بتونید این تقسیم بندی رو انجام بدید. خطوطت رو از اینجا هم چک میکنی، از جلو هم پهناش رو چک میکنی، کامل هم از جلو هم از پشت کارتو چک کن که یک اندازه باشه و کارت کج نشه. حالا ببینید من 2 تا از تقسیم بندی هام رو آماده کردم. میرم سراغ دسته بعدی. دوباره برای 2 طرف بعدی به همین شکل. نگاه کنید. شونم رو میذارم وسط تقسیم بندی، حالا از جلو یا از پشت فرق نمیکنه. میذارم جلو و یک خط صاف جدا میکنم. حالا باز اگر خواستم میتونم جا اسپری آب بزنم و این خطم رو مرتبش بکنم و صافش بکنم. همیشه موقع تقسیم بندی هاتون این 2 تا تقسیم رو خوب با هم چک بکنید. ببینید پهنای 2 تا تقسیم رو بپیچونید، کامل چک بکنید که یک اندازه باشه و کوچیک و بزرگ نباشه. ببینید دیگه من این طرف تقسیم بندی رو انجام دادم. این سمت دیگه توضیح نمیدم. به همین ترتیبی که این رو انجام دادین میاد این سمت سر رو هم همون جوری تقسیم بندیتون رو انجام میدین که حالا کارشون دقیقاً مثل این سمت 4 قسمت مساوی شه. حالا من ویدیو رو کات میدم، این سمت رو انجام میدم و میریم برای تقسیم بندی پشت سر. اما میایم سراغ پشت سر که من روی نیمرخ براتون نگه میدارم. کشش رو باز کردم که توضیحات رو بهتون بدم. ببینید دخترها، قسمت پشت سر ممکنه برای خیلی ها چالش برانگیز باشه و ندونن چطوری این حجم زیاد رو کنترل بکنن. شما باید اولین کاری که میکنید حجم موها رو کم کنید. هر چقدر حجم موهای توی دستتون کمتر باشه شما خیلی راحت تر میتونید تقسیم بندی کنید. اما برای اون معیارهایی که بهتون گفتم شما میایید چی کار میکنید؟ یه به علاوه پشت سر جدا میکنید که این حجم قابل کنترل و قابل تقسیم بندی باشه. حالا بعد که یک مقدار به مهارت رسیدید احتیاج نیست به علاوه جدا کنید. همین خط افقی کفایت میکنه. ببینید برای این تقسیم بندی از کجا؟ از بالای گوش. اول تقسیم بندی جلو من یک خط افقی میام تا طرف مقابل. ببینید دختران، من این تقسیم بندی رو سعی کردم مرتب کنم، اما یه نکته بذارید بهتون بگم. یادتون باشه که این تقسیم بندی نباید هلال بشه اینجا. معمولاً چون پشت سر گرده هلال بچه‌ها دستشون کج میره، این تقسیم بندی هلال میره. کاملاً صاف این خط رو باید جدا بکنید. این نکته خیلی حواستون باشه، باید روش تکرار تمرین بکنید. خب حالا من این تقسیم بندی رو جدا کردم و میام که این قسمت پایین رو جمع و ضبطش کنم. معمولاً طبق پهنایی که اینجا جدا کردید اینجا به شما یه تقسیم بندی 3 تایی یا 4 تایی میده. باز بر حسب اون سایز سر مشتریتون شما رنج 3 یا 4 اینجا میتونید تقسیم بندی داشته باشید که حالا نگاه میکنید ابعادو چک میکنید. مثلا من هر کدوم از تقسیماتم طول یه شونمه. الان اینجا 1 2 من میتونم یه تقسیم 3 تایی اینجا داشته باشم. خب روی سر طبیعی ممکنه شما به 4 تایی هم بتونید برسید و انجام بدید. حالا دیگه اونجا باید چک بکنید که ببینید آیا 3 تایی بهتون میده یا 4 تایی. ببینید به صورت چشمی و حدودی تقسیمامو در میارم. این اولین تقسیمم، فعلا با بقیه موهام کاری ندارم، میذارمش کنار که بتونم این تقسیم بندی رو مرتبش بکنم چون این تقسیم بندی کجه. پس من 3 تا تقسیم بندی صاف و مرتب اینجا در میارم. نگاه کنید این خطو مرتبش میکنم. ببینید بعد از اینکه خط تقسیم اولم رو صاف کردم و مرتب کردم میام این قسمت رو دوباره یه بافت 3 تایی میزنم. میام سراغ تقسیم دوم و سوم که دیگه خیلی برام راحت تره. هر مویی که بر من مونده باید 2 قسمت بشه. پس به کمک شونه
میام این اندازه گیری رو انجام میدم. شونم رو میذارم وسط 2 تا تقسیم بندی و یک خط صاف اینجا من جدا میکنم. خب ببینید به این تمیزی شما میتونید 3 تا تقسیم بندیتون رو پشت سر در بیارید. ببینید پهنای 3 تا دسته من یکیه، ولی خب این موها ریخته، شما ممکنه فکر کنید پهن‌تره. ببینید وقتی جمع میشه خطوط تقسیم باید با هم برابر باشه، چون اینا به حالت مربع جدا میشه. اما اینجا حالا من یه نکته بهتون بگم، باز اگر اینجا بافت شما جامبو بود میتونید این رو 2 قسمت بکنید و یک به علاوه بزنید و اینجا مثلا شما 4 تا دسته بزرگ در بیارید. خب اینا میگم دیگه باز دست خودتونه. اگر که برزیلی بود اینجا به جایی که 3 قسمت بشه مثلا 4 تا قسمت در می آوردید. حالا باید دیگه بریم سراغ ادامه این به علاوه که ببینیم حالا خط دوم رو باید از کجا جدا کنیم. خط دوم از فرق وسط میاد تا وسط پشت و کل موهای توی دست من رو 2 قسمت میکنه و این خط فرق به نوعی ادامه پیدا میکنه تا پشت سر. خب من میام تقریبا وسط سر رو در نظر میگیرم و این خط رو جدا میکنم. دخترها یه نکته بهتون بگم، ببینید این خطی که من الان جدا کردم خیلی لزومی نداره که حالا بیام براش زمان بذارم صافش کنم تمیزش کنم، چون جزو خطوط تقسیم من نیست. صرفاً جهت راحتی کارم این خط رو جدا کردم و دیگه بعد از اون که کارتون فوق‌العاده راحته. ببینید این خطوط رو نگاه کنید، در راستای همین خطوط باید تقسیماتتون رو انجام بدید. حالا من اون سمت رو انجام میدم که تو دوربین بهتر مشخصه. ببینید این خطوط تقسیم بندی منه و این موهای پشت سر منه. میام در راستای همین خطوط تقسیم بندی صاف جدا میکنم، میام جلو. ببینید از همینجا این میشه یه تقسیم، جدا میشه. میام این سمت دوباره در همین راستای خطم امتداد میدم به خط تقسیم جلوی سر. ببینید یادتون باشه اینجا شما نباید کارتون پله بیفته. این خطوط مهمترین خطوط کار شماست. پس کامل و مرتب باید توی یک راستا تقسیم بندی هاتون رو انجام بدید. به هیچ وجه دخترها تأکید میکنم اینجاها نباید شما تو کارتون پله ایجاد بشه و کاملا کارتون باید مرتب باشه. ببینید من شونه رو میذارم کف سر، صاف یک خط جدا میکنم. خب حالا میریم برای خط تقسیم بعدی. دخترها ببینید من این مو رو باز کردم و میام شروع میکنم از امتداد خط تقسیم دوم یک خط صاف بدون شکستگی. این نکته رو یادتون نره. ببینید این تقسیممو جدا کردم، خطم هم تقریبا مرتبه. فعلا این موها رو میذارم کنار. دوباره میام سراغ موهای طرف مقابل. دوباره خط تقسیم جلو رو در نظر میگیرم، از همین خط یک مو جدا میکنم، یک لایه میام به سمت پایین و بعد مرتبش میکنم. ببینید چک میکنم خیلی تقسیمامو نیومدم هلال بردارم. صاف دخترها، کاملا صاف. خب میریم سراغ 2 لاین آخر. دیگه اینجا انقدر کم هست که احتیاجی نیست دخترها دیگه اون فرق وسط رو باز کنید و در نظر بگیرید. ببینید دوباره خط تقسیم آخرم باید برسه به خط تقسیم آخر این طرف که این بالاست. یه هلال جدا میکنم. حالا این هلال چقدر باید گود بشه خیلی مهمه. میام به پهنای اینجا نگاه میکنم. ببینید چقدر زیاد گودش کردم. پهنای این قسمت من چقدر کمه. خب میام این هلال رو کمش میکنم، به این پایین مو اضافه میکنم. خیلی مهمه دخترها، همه چیزتون رو باید دقیق و مرتب جدا کنید. اندازه ها کاملا رعایت بشه توی تقسیماتتون. پهنای بافت، پهنای اون مربع ها باید توی تمام قسمت های تقسیم بندی
یک اندازه و یکسان باشه و این میشه نتیجه کارم. حالا من این موهای بالا رو اول با یه بافت ستایی میزنم و بعد میرم سراغ موهای پایین که اونو هم بافت ستایی بزنم. خب نوبت رسیده به این که ما تقسیم بندی آجرچین رو انجام بدیم. ما کل سر رو تقسیم بندی کلی کردیم و اینجا شما مجازید که یک مقدار از مواد استفاده بکنید. حالا اگر تا اینجا از این آموزش لذت بردی خوشحال میشم که لایک ویدیوم رو بزنی. اگرم کانالم رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کن، چون کلی آموزش عالی در انتظارته. و اینکه بریم نکات طلاییش رو بهتون بگم، اینکه کجا مواد گذاری کنید، چقدر مواد گذاری کنید و چجوری آجرچین هاتون رو تقسیم بندی کنید، از کجا شروع کنید و کلی نکته مهم دیگه. برای آجرچین کردن موادی که من استفاده میکنم همون ژل واکس رضوان بنفشه. خب که میخوام یه کوچولو به موهام بزنم. خب از جلوی سر هم میخوام شروع کنم به اینکه کارمو انجام بدم. بافت اولم رو باز میکنم. الان من هر تقسیمی که انجام بدم رو با کش میبندم، با کش 40 گیس. اما شما چون دارید برای مشتری بافت انجام میدید، بهترینه که هر تقسیمی که انجام میدید و از کار راضی هستید و دیگه اوکی کارتون، بافتتون رو سر بندازید 10 سانت 15 سانت ببافید، برید سراغ تقسیم بندی بعدی. دیگه نخواین کش ببندین، چون کش بستن زمانتون رو خیلی میگیره. حالا من الان قصدم نیست که کل سر رو بافت مکزیکی بیام بزنم، اما شما این کار رو حتما انجام بدید. یعنی بعد از هر تقسیم بندیتون اون موها رو با بافت سر بندازید و از بقیه موها جدا کنید. حالا اینجا میریم سراغ این تقسیم بندی. ببینید شما باید این تقسیماتی که جدا کردید رو 2 یا 3 قسمت بکنید. مثلا من الان 2 تا میکنم و از اندازش ببینید راضی هستم. به نظر من خوبه این اندازه 2 تایی. حالا کجا میام کرم یا ژلمو میزنم؟ ببینید تقسیممو حدودی جدا میکنم. این میشه تقسیم من، یعنی دیگه اوکیه و میخوام موهامو سر بندازم. یه مقدار مواد کم. ببینید خیلی موادم کمه. اصلا احتیاج به مواد زیاد یا اینکه بیاین تا پایین موها ندارید. فقط دور تا دور این تقسیمی که دیگه قطعی شده و حالا میخواین بافتشو انجام بدین. دور تا دور میزنم. خوب شونه میکشم در همه جهات و چیزی که اهمیت داره اینجا، وقتی که ژل واکس خورده خیلی راحت خطم مرتب میشه به این راحتی. پس اوکی، شما ژل واکستون رو دخترها اگر بیاید حین این تقسیمات هم بزنید، هی ممکنه این لایه هاتون کم و زیاد بشه و حجم ژل واکستون بره داخل تقسیم بندیتون و اونجوری بمونه توی بافت مشتری. ولی این که ما یه حجم کمی از ژل واکس رو روی تقسیم بندی ها، یعنی روی آخرین کاری که میخوایم انجام بدیم، یه کوچولو ژل واکس بزنیم، اون ژل واکس داخل مو نمیره و با اولین شستشوی مشتری هم شسته میشه و آسیبی به موهاش نمیزنه. ببینید حالا من کامل و محکم بستم و میکشمش عقب. نگاه کنید، این میشه اولین تقسیم و تقسیم بعدی مجدد دوباره شما میاید شونه کشی میکنید و حالا اگر که احساس کردید لازمه یه کوچولو ژل واکس میزنید، خیلی کم. دختر ژل واکستون به هیچ وجه تو این مرحله نباید زیاد و پرحجم باشه ها. یعنی مثل بافت‌های هلندی یا بافت‌های دیگه‌ای که ما از ژل واکس‌های زیاد استفاده می‌کنیم ها. اینجا ژل واکس کم، خیلی کم. دو قسمت میکشم. ببینید این میشه نحوه تقسیم بندی. حالا میریم برای لاین بعد. حالا گفتم شما به جای اینکه اینجا بیاید کش ببندید، میتونید بافتتون رو سر بندازید. حالا آجرچین یعنی چی؟ یعنی این که مثل آجر لایه ها روی همدیگه قرار بگیره. ببینید اینجا من یه خطی دارم که این دوتا بافت رو جدا کرده.
باید بالای مربع روی این خط قرار بگیره. پس من باید تقسیماتم رو جوری انجام بدم که یک مربع روی اون خط قرار بگیره. ببینید یک مقدار از این ور، یه مقدار هم از این ور جدا میکنم، تقسیم بندیم رو انجام میدم. حالا من به صورت حدودی اندازش رو در آوردم. دوباره یه مقدار ژل واکس روی خط تقسیمم به دو طرف میزنم، خیلی کم، و این خط رو صافش میکنم. ببینید خطم چقدر جا داره که صاف شه. کامل میام صافش میکنم، مرتب. ببینید این میشه تقسیم اولم. حالا من سمت دوربین میخوام بگیرم، از طرفی باید خودمم راحت بتونم کار رو انجام بدم. دوباره برای تقسیم بندی بعدی ببینید دوباره این میشه تقسیم دوم و این میشه تقسیم سوم. خب ببینید من الان دو ردیف رو تقسیم بندی کردم. دوباره به همین ترتیب تا بالا باید انجام بدید. دوباره باید توی تقسیماتتون حواستون به این مورد باشه دخترها. مربع‌های بالا باید وسط این خطوط تقسیم قرار بگیره و نباید کنار هم دیگه قرارش بدید. حالا ممکنه بیاین بگید که من این کار رو انجام میدم اما یکی از تقسیماتم خیلی کوچیک میشه. چی کار کنم؟ هیچ اشکالی نداره. اگر یکی از تقسیماتتون یک مقدار از اونای دیگه کوچیک‌تر شد، اشکالی نداره. شما توی حجم موهای اضافه یه مقدار حجمش رو بیشتر کنید که در آخر که موها بافته میشه تقریبا تمام دسته هاتون یک حجم و یک اندازه باشه. خب ببینید دخترها، الان تقسیم بندی آخر رو من اگر بخوام 5 تایی در بیارم که خیلی دسته هام ریز میشه. حالا اگر سایز دسته هاتون کوچیکه میتونید 5 تاییش بکنید. یعنی مثلا بذارید من این رو بازش کنم. ببینید دسته هاتون رو 5 تایی بکنید، یکم باید کوچیکش بکنید که خب این هیچ اشکالی نداره. اما اگر دیدید که برای 5 تا خیلی سایز دسته هاتون ریز میشه و کوچولو میشه، همون 4 تایی در بیارید، هیچ اشکالی نداره. یکم چپ و راستش بکنید. این اولین نکته. نکته بعدی که باید بهتون بگم، من بهتون گفتم برای اینکه خیلی زمان بر نشه همون موقع سر بندازید. اما اگر که تجربه و مهارتش رو دارید، اگر که دخترها هنوز اوایل کارتونه، روی تقسیم بندی هاتون اون کنترل رو ندارید و ممکنه بعداً به مشکل بخوره تقسیم بندی هاتون، خب عین من کش ببندید، 2 ردیف کش ببندید، بعد شروع کنید به بافت زدن. و یکی دیگه حالا باید کمکتون کنه از طرف مقابل، اونم همینجوری کش ببنده و بعد سر بندازید. یعنی همون اول بافتتون رو نزنید که مطمئن بشید که کارتون تمیز پیش میره. خب الان اینجا ببینید من هم میتونم 4 تایی تقسیم بندیم رو انجام بدم با یه کوچولو جابجایی که روی این خطوط نیفته، و هم میتونم 5 تایی انجام بدم. اون دیگه دست خودمه. الان ببینید چون این مربع آخر من اینجا خیلی کوچولوئه، خب بعد من بیام اینجا هم دوباره بخوام از این کوچیک‌تر، یعنی نصف این یا حداقل یه کوچولو از این کوچیک‌تر یه تقسیم در بیارم، به نظر خودم خیلی کوچولو میشه. پس میام چیکارش بکنم؟ همون 4 تاییمو در میارم، یکم میام جلوتر، یکم مربعم از زیری بزرگتر میشه. مربع اولو یکم آوردم این سمتی تر، دوباره مربع دومو به همین شکل، دوباره 2 تا مربع جلو رو هم به همین شکل، یکم به سمت چپ یا راست مایلش میکنم و این میشه تقسیم بندی یک سمت سر که شما باید طرف مقابلتون رو هم دقیقاً با همین روش تقسیم بندیش رو انجام بدید که من حالا انجام میدم و در ادامه ویدیوش رو با هم میبینیم. ببینید به همین راحتی تقسیم بندیتون انجام میشه. خب حالا میام سراغ پشت سر. من اولین لایه رو باز کردم، جلوی سر و دخترها تموم کردم، اما یه نکته خیلی مهم فرق وسطش داره که حتما بهتون میگم.
اما میان پشت سرم نگاه میکنید دیگه تقسیماتتون تقریبا هم اندازه جلوی سر. من دیگه با شونه این کار انجام نمیدم و به طور چشمی میام هر دسته و هر ردیف الان 4 تا کردم که تقریبا هم اندازه پشتم بشه. شما دیگه یادتون باشه یه مقدار ژل واکس میتونید بزنید و دیگه حتما با شونه تقسیم بندی های مشتری رو انجام میدید. به هیچ وجه نمیدونم با ناخونم تمیز میتونم در بیارم، ناخون من خودش نمیدونم شونه است و از این حرفا ندارید. حتما با شونه کارتون رو انجام میدین. برای مشتریتون ارزش قائل بشید و یک کار عالی بهش تحویل بدید. خب ببینید ردیف اولو 4 تا کردم، دوباره به همین ترتیب مثلا ردیف بعدی رو باز میکنم و مثلا 5 تاش میکنم. ببینید من دیگه کامل تقسیما رو انجام میدم که حالا ویدیوش رو نمیگیرم، کات میدم چون چیز خیلی خاصی نداره. تقسیما رو انجام میدم تا قسمت پهن سر. ببینید این قسمت سر که پهن‌ترین قسمت سره و بعد تعداد لایه ها باید کمتر بشه. حالا من به لایه آخر که رسیدم با قسمت فرق سر یه نکته مهم داره، در ادامه همراه هم باشید این 2 تا نکته رو همزمان با هم بهتون بگم. ببینید دخترا من کل سر رو تقسیم بندیشو انجام دادم، ببینید همه رو کش بستم، اما این 2 لایه آخر رو گفتم یه سری توضیحات بهتون بدم. نگاه کنید شما وقتی هر چقدر به بالای سر نزدیک میشید خب این اندازه داره کمتر میشه، پس بالعکس طرف جلو و قسمت‌های پایین پشت که یه دونه به تقسیماتمون اضافه میشد، اینجا باید یه دونه از تعداد تقسیماتمون کم بشه. یعنی هر 2 تای پایین رو من میام یه تقسیم میکنم. یعنی اینجا رو نگاه کنید، الان اینجا ببینید 2 تا تقسیمه، وسطش یه دونه است. من میام از این 2 تا تقسیم یه دونه جدا میکنم. پس این مهمترین نکته‌ای بود که باید بدونید که هر چقدر به سمت بالا میاین این تقسیمات کوچیک‌تر میشه. ببینید این تقسیم آخرین تقسیم از پشت سره که خیلی اهمیت داره. با این 2 تا خطوط جلو یک اندازه است. خط فرق رو در نظر میگیرم و میام این رو 2 قسمتش میکنم. پس اینجا باید کارتون دقیقاً در راستای جلوی سر باشه. اوکی؟ این یکی از مهمترین نکته‌هاش بود که قسمت بالا رو بر ندارید بچه‌ها، 3 تا کنید. آخرین لاینتون باید همون 2 تایی تموم بشه. ببینید و قسمت جلوی سر رو که من وقتی جلوی سر رو تموم کردم این نکته رو داشت و باید بهتون میگفتم. ببینید جلوی سر رو وقتی از 2 طرف اومدم بالا، 2 تا قسمت بالای سر یا همون فرق سر هم دقیقاً توی یک راستا تقسیم بندی شده. یعنی من آجرچین تو 2 تا لاین آخر ندارم و توی لاین اول از بالا هم من آجرچین ندارم و همونطوری که دارید میبینید کاملا در راستای جلوی سر تقسیمم رو انجام دادم و به همین راحتی شما میتونید خیلی سریع کل سر رو تقسیم بندی کنید و بافت مکزیکیتون یا حالا برزیلیتون رو انجام بدید. ببینید دخترا من موها رو میزنم کنار و شما خیلی دقیق میتونید این تقسیم بندی ها رو ببینید. سعی کردم با توجه به محدودیت سرمانکن، اما حالا سعی خودم رو کردم که تمام تقسیمات رو یک اندازه در بیارم و این میشه نتیجه کارتون بعد از تقسیم بندی. طبق قاعده و اصولی که بهتون آموزش دادم خیلی راحت و سریع میتونید این تقسیم بندی رو انجام بدید. و اینم از این قسمت سر و این نحوه تقسیم بندیم. تازه با این که مال من نسبتاً درشت بود، اما من تونستم کل سرمانکنم رو تقریباً 65 تا قسمتش بکنم که خب قسمت خوبیه اما درشته. برای برزیلی میشه گفت به اسم مکزیکی، اما مکزیکیه باز هم سایز درشت. حالا شما اگر خواستید سرش بکنید میتونید قسمت جلوی سر رو ردیف‌های بیشتری در بیارید و مربع‌های کوچیک‌تری رو از توش در بیارید و به همین راحتی و با همین قاعده اگر پیش برید شما میتونید بافت جامبو، برزیلی و مکزیکیتون رو خیلی راحت و سریع تقسیم بندی کنید. یادتون نره که تقسیم بندی آجرچین یکی از راحت ترین تقسیم بندی هاست و خیلی راحت هر کسی میتونه این تقسیم بندی رو با یک مقدار تکرار تمرین انجامش بده.
امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشین. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید و امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. یادتون نره حتما توی گروه تلگرامیمون در کنارم باشید. اونجا کلی با هم اطلاعات مهم رد و بدل می‌کنیم. مرسی از نگاه زیباتون.